من تازه شروع کردم ترید کنم. همه جا میگن باید وین ریت من بالا باشه تا سود کنم. اصلا این وین ریت یعنی چی؟ وین ریت یعنی درصد معاملاتی که با سود تموم می‌کنی. مثلا اگه 10 تا معامله بزنی و 6 تاش سود باشه، وین ریتت میشه 60%. خب هرچی وین ریت بالاتر باشه یعنی من تریدر بهتری هستم دیگه، درسته؟ نه دقیقاً. خیلی ها این اشتباه رو میکنن. ممکنه یکی وین ریتش 80% باشه ولی با 2 تا ضرر بزرگ کل سودش بپره. مثلا فکر کن توی 8 معامله کوچیک مجموعاً $100 سود کنی ولی توی یه معامله اشتباه $200 ضرر بدی. اینجاست که وین ریتت بالاست ولی حسابت منفیه. آها، یعنی وین ریت فقط نشون میده چند بار بردم، ولی مهمتر اینه که مدیریت ریسک و اندازه سود و ضرر درست باشه. آفرین. وین ریت فقط یه عدد ساده است اگه ریسک به ریوارد رو در نظر نگیری. اصل ماجرا اینه که هر بار معامله میکنی مجموع سودت از ضررهات بیشتر باشه، یا حرفه‌ای‌تر بگم ریسک به ریواردت در هر معامله بالا باشه.